سلام عزیزهای دل، امید است که صد داشته باشین. خوش آمدید به یک ویدیو دیگر کانال تکنولوژی روز. و امروز خواستم بیام راجع به این صحبت بکنم که چگونه پابجی را فول اچ دی بازی بکنیم، اما بدون لک و بدون اینکه بندش بکنه یا پینگ ما را بالا ببره. دوستای نازنین، که خیلی از شما در صفحه فیسبوک گفته بودین که من وقتی پابجی را با کیفیت پایین بازی میکنم هم لک داره و تصویرم درست فهمیده نمیشه. و من امروز بر شما دو راه را معرفی میکنم که انشالله با امید از شما میتونین که هم لگ برطرف بکنین و هم میتونین با کیفیت بسیار بسیار عالی بازی بکنین. دوستای نازنین، قبل از تماشای ویدیو لطفا به دکمه سبسکرایب بزنین و زنگوله پولیش هم تیک بکنین تا هیچ یک از ویدیوهای آینده چینل تکنولوژی روز را از دست ندهین. یک خبرم دوستای نازنین بگم که پابجی در افغانستان هم بند میشه و دلیلش همی است که مجلس نمایندگان خواستار ازی شده که به پابجی را بند بسازه. خب اگر خواستین در این باره من یک ویدیو جداگانه ضبط میکنم، اما اینجا جایش نیست. خب خواستم این را بگویم. من بر شما دو تا برنامه را معرفی میکنم و لینک های دانلود هم حتما در اباوت و یا دسکریپشن ویدیو خود میگذارم. نام برنامه اولی دوستای نازنین گیمرز جی ال تولز است و نام برنامه دومی هم پابجی جی اف اکس تولز هست. اردوی از این برنامه خوب کار میکنه، ولی اینجا من بر شما دوستان نازنین بگم که برنامه اولی لگ پابجی را از بین میبره. اگر کسی پابجیش لگ داره میتونه از برنامه اولی استفاده کنه و برنامه دومی کیفیت پابجی را پایین و بالا میسازه. یعنی شما تنظیمات فقط میتونین که کم و زیاد کنین که حالا من پابجی بر شما نشان میتونم. قبل از موقعیت برم وارد پابجی شم که یک پیره بر شما نشان بدم. خب عزیزای دل، ببینین وقتی که من در قسمت ستینگ، در قسمت گرافیک وقتی که من ببینین دوستای نازنین اینجا بالانس اچ دی، اچ دی آر، الترا اچ دی و یو اچ دی اس. وقتی شما بالای از کلیک میکنین میگه the option available on your device میگه این آپشن به زودی میآید، ولی ما نمیتونیم از اینجا به میار انتخاب بکنیم. ببینین ولی من اینمی کارا بر شما میتونم حتی تا الترا اچ دی هم بر شما میتونم یاد بدم که چی رقم شما رو برین به الترا اچ دی کیفیت برین. حالا شما میبینین که کیفیت ما بالای میدیم است و اسموت هست و کامبت هست و این اوکی اگر بزنم اوکی ما خارج هم میبینین که کیفیت تصویر ما خیلی پایین است، ولی میتونم خیلی راحت بازی بکنم بدون لگ. کسایی که تلفنشان ساپورت نمیتونه و یا رمشان 2 یا 3 جی بی هست که از ما اگر از این قسمت بیایم ایره بالای بلندست قرار بدم و ایره بالای میدیم قرار بدم و لگ بازی شوه خیلی جام میکنه. و اگر بیایم ایره از طریق برنامه ای کار انجام بدم اصلا بالای از این کدام فشارم وارد نمیشه. خب میم از برنامه خارج، ببخشین از پابجی خارج میشیم، مستقیم میم سر ویدیو خود. دوستان نازنین ببینین از این قسمت وقتی که شما آمدین برنامه اولی رو دانلود کردین مین وارد برنامه میشین، به این شکل یک چیز میه و از شما بالای میخواه که بالای continue to install setup کلیک کنین و از این قسمت ببینین entitle setup است. اینجا کویک اپس هم میزنین که ویو شوه. از این قسمت فتنا میین امی گیم پابجی رو انتخاب میکنین و اینجا نشته میشه selected apps و از قسمت بک خود سیستم موبایلتان بک میین در صفحه اصلی و ادونس هم میزنین و دوباره بک میین و خودش فال میشه. پروایسی پولایسی رو هم ویو میزنین و اینم کلوز میکنین و هم داون میشه. ترک شفا میدین بالای فاینالیز کلیک میکنین مستقیم شما رو به صفحه کویک لانچر میره. حالا ببینین دوستای نازنین در این قسمت چند تنظیم دیگه هم هست که باید حتما انجام بدین. در این قسمت اگر بیاین در این قسمت بخش دوم ببینین اینجا خود سیستم است. در این قسمت ببینین و اگر شما بیاین بالای گزینه دومش کلیک کنین، یعنی منظورم از خود جی پی یو است، در این قسمت بیاین تمام معلومات موبایل شما را در این قسمت لیست میکنه و من امی گزینه های اول، دوم و سوم را حتما فال میکنین. یک برنامه که این خوبی که واقعا این برنامه داره خیلی از این برنامه خوشم میاد ای است که در این قسمت دی ان اس های را بر ما داده که اصلا در
وی پی ان های اصلی ما دیده نمیتونیم. از این قسمت شما میتونید از این دی ان اس ها بین استفاده بکنین و قوی ترین دی ان اس همین دی ان اس گوگل هست. بین بالای اپلای دی ان اس کلیک بکنین، در این قسمت کلیکش میتونین برین استفاده بکنین. خب دوستان نازنین چیز دیگری نداره و کسایی که میخواین اگرش از بین برین فقط بالای همین وقتی که بین وارد از این برنامه شدین، هر بار که وارد گیم پابجی میشین بین وارد برنامه شوین، بالای گیم پابجی کلیک بکنین و بالای بوست پابجی موبایل کلیک بکنین و شما رو مستقیما میبره به پابجی و نیاز نیست که هر دقیقه بین اجازه، فقط هم یک بار کار شد و خلاص و حالا میتونین مستقیما بین از پابجی استفاده بکنین. دوستان نازنین دیدین عزیزهای دل، و این هم بود کار برنامه اول و کسایی که میخوای لگش کم شوه حتما این انجام بدین، 100% یک نتیجه را بر شما میتن. حالا میم وارد برنامه دومی میشیم، پابجی جی اکس فول. این برنامه دوستان نازنین پیشتر که در پابجی بر شما نشان دادم که نمیتونیم از قسمت تنظیمات به امور تنظیم بکنیم، از این قسمت میتونیم. جنرال، آپشن اول جنرال است، من بالای آپشن اول کلیک میکنین، ایره در گلوبال قرار میتین. درست است دوستان نازنین، آپشن اول گلوبال. تنظیمات را که من میخوایم براتون بگویم، کسایی که میخوایم فول اچ دی بازی کنه رزولوشنش هم میارین دمی آخرین، ببینین اینجا نوشته است 1920 در 1080 فول اچ دی، اچ دی پلاس، اچ دی، اما تو کیفیت ها رفته به کیو اچ دی و شما من برای می گزینه آخر کلیک میکنید و اگر بالای گزینه آخر هم کلیک نکردین همین 1920 در 1080 اچ دی سیگه. بالای گرافیک مین این بالای اچ دی یا امی اف پی بخشین، بالای اف پی الترا اچ دی وایت هایت سی اف پی اس که پیشتر در قسمت ما نمیتونستیم فعالش بکنیم، نه بالای زی کلیک میکنیم. اف پی اس هم من دوستان نازنین به اکسترم اف پی یا در قسمت اف پی دوستان نازنین شما بین هر بار یک امتحان بکنین، ولی ما اگر کسی میخواد فول اچ دی بازی کنه بالای می گزینه آخر بزنه و کار شد تمام. و اگر خواستین صداش هم کیفیت بالا داشته باشه من بالای الترا میمونین، این هم بخش صدایش. از قسمت بالای اپلای کلیک میکنین و رن گیم میزنین از بازی. ببینین دوستان تفاوت همینجا فهمیده میشه با تصویر قبلی. ببینین چقدر صفا سطره کیفیت ببینین دوستان نازنین که والله پابجی این رقم مزه میتن. ببینین دوستا که پیشتر حتی امو نوشته پیشتر دوشن که بود اصلا امو خوانده نمیشد، در این قسمت امو نوشته که است اصلا امو خوانده نمیشد. حالا ببینین چقدر شفاف خوانده میشه. حالا منتظر میمونیم تا صفحه اصلی بریم. ببینین ببینین دوستان نازنین آدیو فالش هم صدایش هم زدیم نیم. حالا ببینین دوستان نازنین کیفیت تصویر با حال چقدر فرق داره. یک بار منتظر میمونیم تا لابی لود شوه. خب دوستان نازنین ببینین نت ما کم ضعیف است، صفحه سیاه شده. در این قسمت ببینین که چقدر شفاف شده واقعا. اگر شما میخواین که ایره واقعا تفاوت چه ببینین پس در تلفن خود میتونین امتحانش بکنین. حالا چون تصویر خود یوتیوب هم پایین است شما میتونین بین از قسمت تنظیمات کیفیت چه بالا ببرین و این تصویر ببینین. ببینین دوستان نازنین چقدر کیفیت ازی خیلی بالا رفته ولی بسیار شفاف شده. حالا اگر ببینین در قسمت میشن یا بسیار شفاف یا همگیش به صورت شفاف شده. حالا اگر ما بیایم خارج از این برنامه و ایره ما بیایم در قسمت ایره با گلوبال بگیرم، رزولوشنش هم پایین ترین رزولوشن بگیرم و گرافیکش هم اسموت بگیرم، اف پی اس هم آخرین به کیفیت ترینش بگیرم، استایلش هم کلاسیک بگیرم و حالا ما بیایم اپلای بزنم ببینین کار چی میشه دوستان نازنین.
حالا ببینید دوستان، ببینید که کیفیت پایین رفت اما سرعت خیلی بالا شد. اما اگر بین شما کیفیت تصویر بالا ببرین، زیاد نه خیلی کم لگ پیدا میکنه، اما در عوض فول اچ دی بازی میکنین یا الترا اچ دی بازی میکنین و قابلیت که اصلا در خود پابجی امکان پذیر نیست. اتر یک چیز براتون بگویم و امید است که از این ویدیویی که ساختم براتون مفید تمام شده باشه و اگر ویدیو خوشتون آمد ویدیو را حتما لایک کنین و شیرش کنین تا دوستای دیگه تون هم ببینه. تا ویدیوهای بعد شما را به الله پاک و یکتا میسپارم. خدا حافظ و مددکارتان. ما را تعقیب کننده باشید.